ای بابا امروز هم هیچ فروشی نداشتیم. آره. ببینم راستی تو طبیله رو تموم کردی؟ تا لیسانس دیگه فوقمو قبرس خوندم. چه رشته‌ای؟ حمالی منیجمنت. منم دکترای حمالی میخوندم. جدی؟ ول کردی؟ آره تو حمالی پیشرفته یک موندم. ارگوسسته ها هم پاس کردی؟ آره بابا من اصلا فنی حمالی بودم. خب حمال پدرته. آره ولی خودم هم مستعد بودم. ببینم تو دومت در نمیاد. والا از کرگی دوم نداشتم. ای بابا حق قیمت نقل و نبات چنده؟ والا نمیدونیم. پس راست میگن خرچه دانت قیمت نقل و نبات؟ بله متاسفانه و این ضربه بزرگی به بیزینسمون زده. همچین میگن چه داند انگار زرافه همه قیمتا رو میداند. بله آقا دلار 55 شده. این ملک الان با 3% رشد 32. خوب دست شد. آقا نقل و نبات چنده؟ والا ندونیم. خاک تو سر خرتون. میام مثل خر میزنم تا. خدا خر و شناخت به شاخ نداد. خفه شو. من نمیفهمم خدا چه شناختی از کرگدن داشت. آقا یه کرگدن خدا عوضتون بده که به خیریه کمک کردی. سلامت باشید. ای بابا اما گوشتو بیار. جانم گم شد ببینم این چی میگه هر روز؟ بابا هر روز میاد تو گوش من یاسین میخونه در میره. میدونه من نمیفهمم. خب تو چرا هر روز گوش میدی؟ خرم دیگه. جناب سروان همینه این قاطره. چی میگی؟ من ممکنه خر باشم ولی قاطر نیستم. چرا قاطره؟ جناب سروان من به قاطر شما چیزی نمیگم من اصلا قاطر به انجام همچین کاری نیستم. دروغ میگه قاطره. اجازه بدید من یه قاطره براتون تعریف کنم. لازم نیست. اس خیر محل تولد قاطره از تهران. به زودی همه چی رو به قاطر میارید. شت ایرانی